کوه سینه مالید و گذشت، آهنگ و سرود و رقص ما دید و گذشت. از توی بهار جامه گلدوزی پوشید و چه گل شکفت و خندید و گذشت. مرا جوی جایی که بهارش هست و بلبل هم، که دارد کوه سارش در بغل گلهای رنگارنگ. درختانی پر از بارش به باغ و راغها سرخم، به گوش آید سرودی رودهایش با هزار آهنگ. مرا جویید جایی حسن چون گل می دمد از خاک، بشوید سبزه موهای مهینش را در آبی جوی. به جولان و به رقص آیند در صبح گریبان چاک. شاعری شوریده دل و گوهرشناس و دلاگاه را ما از اشعاری رنگین و دلپذیرش می جوییم. به او را اولا از شعرهای والایش، از سرود و ترانه‌های پر از مهر و محبتش، از مهری یار و دیارش پیدا می کنیم، پیش نظرها می آوریم. شاعری حساس و دلاگاه، سربلند و اندیشمند، شعر در لب و شور در دل، در یادها پیدا می شود. شعر خوانان می آید، از نگاهش، از اندیشه هایش شعر می ریزد و شعر می بارد. او به کوه ها چشم می دوزد، خیالش او را به سیر کوهستان، لب چشم ساران و به دامن دشتی سبز پوش و گلبیز می برد. شاعر این زیبایی ها را می بیند و برشته نظم می کشد. با مهر به سری هر سنگی دیارش دست برده، الهامش سرشار می گردد. لحظه های بهترین زندگی نامش پیش دیدگانش هویدا گردیده، او را به عالمی زیبایی، به عالمی تخیلات می برد. او حس می کرد، بلکه بسا گویای و دلربا آن زیبایی ها را، آن آواهای ناتکراری زندگی را، طبیعت را می شنید، می سرود. شاعر از آوای رودی کوهی، از نوای نسیمی روح بخش، از خوانشی بلبلکان و مرغکان به جوش و خروش می آمد، به پرواز می در آمد. الهامش سرشار می گشت و ایجاد می کرد. و ما شاعری بالا گوهر را از دل و دیده ها می جوییم، از اشعاری دلاویز و جان بخشش می جوییم و یاد می کنیم. گفته بودم تو را که تند مرو، تند رفتی، ببین کجا رفتی. به خطای همه بشوریدی، خود چرا از جهان خطا رفتی. از ره کوه آمدی به سخن، از سخن رفتی. باز با ره کوه یک جهان شادی وعده کردی ریگ، یک جهان شادی وعده کردی لیک، رفتی و ماند یک جهان اندوه. دوستم دوستی گرانبارم، در دلت رازهای دنیا ماند. بار کوه ها کشیدنی بودی، بار عمرت به دوش کوه ها ماند. واقعا من بر عهده خود
بار سنگینی گفتم که فرهنگ ملت گرفته بود و میخواست تا به منزل برساند، اما در نیمه راه این بار از دوشی او رها شد. اما چنان که گفتم روح او و روح ابد زنده او، شعرهای او این بار را میکشند و آرزو دارم که همسالهای او، هم قلمهای او روح او را پاس میدارند و بار او را به منزل میرسند. پرواز کبوتری صبا میشنوم، برخیز که بر دل تو نوروز آمد، از چهچه مرغ خوشنوا میشنوم. گلستان شاعر اشعارش است. مهر و محبت دلی سرکش و پرجوش و خروشش شعر و سرودی اوست. غایب سفرزاده شاعری عاشق بود، عاشقی زادگاهش، عاشقی زمین دیارش، عاشقی کوههای وطنش، عاشقی زیبایی های زندگی. از همین است که بسا حساس بوده، بسا باریک بین بوده، به خس و خاری دیارش، به سنگ و خاکی وطنش، به ناز و عتابی گل دختران دیارش، به چشم ساران و رودهای بیقراری میهنش عاشقانه می نگریست. دلی سرکش و عاشقش او را آرام نمی داد، به کوه می کشید، به سیری دشت و دمن می برد. بس همه هیجان آورش برای شاعر به زادگاهش، به پیشی مادری چشم چار و نگرانش می بود. به بیهوده شاعر در شعری به یادی زادگاهش نگفته. اگرچه از کنارت دور هستم، زی فصلی نوبهارت دور هستم، ولی شادم به یادی کوهسارت، به یادی چشمه های نقروارت، به یادی رودهای دلبری تو، نسیمی در سفر بازنگری تو، به یادی رنگ و بوی ناتمامت، به یادی کبک های خوش خرامت، بهاری کوهساری توست دلجو، نسیمی نشأه‌داری توست دلجو. اگرچه دور هستم از کنارت، کنار از صوت و سازی آبشارت، دلم ما جوش از جوش تو دارد، همیشه میل آغوش تو دارد.